یه نه ماشاءالله چی دره است تا اون دره یا این ماشاءالله بچه برای هایکی گمدن احتشام چی مو گفتی؟ بورد تو پایتاویش کنده شده؟ آی چه میم دو کسی رو باز شده آها نه از مثلا مقدر راگشته نموشد راگشته نموشد خوب شدن چپلی ورده دیگه باشه یه نه باز خوبه یک دانه اضافی سرپایی آورده نه که دیگه از اینجی باید در یک پای تو بوت یک پایلوچ باید خانه مو رفتی نشان تو پایتاوی زیره؟ نه کرتا اینتش در پایتاویشی خدازی دیگه اینالی کجا راگشته موشه کرام رفت سب سب مکدی گرنگ موشد خو آن باز خوبه یک دانه اضافی سرپایی آورده دی قدمزو سرپایی بس از بله کو تا موشی قدمزو باز خوبه گزاره موشه نکی انزینجی دیگه بسیار خوار موشدی نکی در یک پای تو بوت ده دیگه پایلوچ باید تا موشدی دیگه یا شده میتنیست که دیگه بوتم یعنی میتا پایتاویش کرتا کنده شونه یک دفعه دیگه مو اینجی دا کشتنده رفته دی دا کشتنده اونجی چند بچه انده دک اونا هم اونجی یک از منی از اونا یک نفر شی بوت شی اردو پایتاویش یعنی میتا کنده شده دک دیگه اونمور مودی دی بیچاره اونمزونجی دیگه لنگ شده استه پیدل میماد دیگه از منی 4-5 نفر بود از منی از 4-5 نفر یک دنهش اردو بوت شی نمیتر پایتاویش کنده شده دیگه از کشتنده بسیار راه تا خانه را تقریبا 4-5 گنته راه است دیگه اونمزونجی اونمو بیچاره موتوخ کدی پایلوچ لنگ شده میماد دیگه مردم ما اینمی رو مگم ده کوکی ماین یک دنه اضافی سرپایی قد خوبیرین بلیزی بوتا های دیتبار نیا آجکل 2 نمبر بوتا هم مایا نکی آدم اینمی ترخوار مونه اگه پایتاویش کنده شونه باز خوبه احتشام میدی یک دنه اضافی سرپایی آوردد قد اونمزو سرپایی نالی گزاره مونه قد اینمزی سرپایی از بله کو تاموشه فیلال مو است اینجی غار کی است بله کوتل است غاری کو یه نیجایی که بچه جور کده ایرا بچه از مو ماشالله تقریبا اونا تمام دیده همیشه همین جماعین ایرما اونا را مگم که اونا ایلابا نمدن و کوکی گو جای مورن قد خو یک دنه اضافی سرپایی باید ضرور ببرن بس نکی نمیتا خدا نخسته اگر بوت شی پایتاویشی خلاص شد نمیتا را آدم را کلو خوار مونه یک کوپی ما راییه کوپی مایی مونن زوم کده نشان بدم شما